درسته؟ ابي تعال خلنا يا داخل كل شغل راس ما يعزني سكو مايو إذا نتعشي مايو بدي نسوي ناري ليش ما نيجي مرة تانية ندرس ما بنخلي مش تعرف تدرس يا رامو تاني لا إني أنا لازم نستري شو أصلا يلا بيا ايه ايش بشي بتعشي خوش بدرس ناسي درس خوشش یه شب ریزش بیا تا بوش میاد اره نزنی سرش نه زارو بگو Good, sitting. داشت میکنه اکنونه Allah korusun. لا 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 Tutuyor. لا Ya? داشت استفید لا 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 Kurtarın. لا Buyur yarın. لا أصبر بعدين لا بعدين بنا ایش جابو
اشتركت في يمكن خلاص بس ماكو إلي أنا إلي إلي ماكو بس بني خد بني أني خم أنا مش شروط يصير उसकी जगह पहुंचते हैं أجوش بس كمان سيدي أجوش خريف مشي تعلم دروس كمان ساعة في السوق باي دا باي دا Almak için ses almak. Anne. Kafan şu an ders mak ne öyle? مثل بخش بخش و مثل عباد داشته بود مثل سبت سبت فاسد عبه مثل کلمات چیزی بود علی علی دایی ما علی بدأت أبوسك سيدك سادة
زیبای من نیست مریم بابا. ساده آی بگوش. اگه بوده ها تا بوده ها کلزه چه مثل گوشت آخه این زده شده ببین علی زله جلوه. علی بیا علی بیا بوسش کن. علی بیا بوسش کن. علی بیا بوسش کن. ساده سنه گتا املا تو بجا من دا املا من چیزی رو خوش شکنی من خاکشو مکرانی چیزی نشکنی برام عرض همون سنه خلالی کشو برام نش خلالی مسنی دا خاکش مکران چیزی نشکنی دا من املا چیزی یا دکتر بتایی نام زیبای من چه مریم نیست بابا تاریخ خودم خیال کن بابا نخیال داد بابا نیست مریم دفتر املام دبستانه نمیش ماله چی؟ اشته اسی یا اینه دا بیا دایی خب در هر شکل گوشه ها را قرمز و لبه ها را سبز کن و تعداد هر کدام را با چوب خط نشان بده بگو قرمز بیا نه قرمز گوشه گوشه کنو لبه لبه شو کنو لبه کنو و یه لبه یک دو گوشه یک دو سه خب ایگه شکل چند تا گوشه داره؟ یک دو سه یه شکل چهار گوش مربع خب چند تا داره؟ چهار تا گوشه زیر سیش ایگه تو تعداد لبه ها را بزن چند تا لبه داره؟ چهار ایگه چهار چهار تا چوب خط زیر دست سه دو سه شویو چند تا گوشه داره؟ سه تا کو؟ یکی دو تا خب بزن سه تا چوب خط بزن ایرا آه. یک دو سه چند تا لبه داره؟ یا نه همیو یا سه تا بزن سه اول دو دونه بزن سه تا چوب خط زنه کشو برونه نه سه این تایی بسازیم شویو چند تا گوشه داره؟ یکی دو تا پنج تا چوب خط دو بیا املام نه سه تا خونه چند تا لبه داره؟ یکی همیو یا یک دو سه چهار پنج تا لبه کدای بیا علی دست سه کارو اینه یه ساعت ببینید در روزگار کهن دا بگو نه بلدون چهار تا دا چهار تا سوخته در روزگاران کهن زیگارا آشان نگاه کهن دا اینه انسان تا کنم تمام مامان اینه ساعت قرار کنم بود اینه انسان تا ها بیمارستانی در شهری تمام لا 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 yavaş yavaş. Yavaş. Ali bu ses kan? Böyle bu sözü hani.
خلصه به همین پینایی چیه؟ مستر آوردی که میتونه با زردری زنی سلام سلام باته دام سته وقت همین میره سته یا پیسی سته درای زنی سته میره تو چی حالت میدیم میره میکنه یا مطلق بسه میره کنه چه زنگ زده به مردان از دوش خواهده اصلا خوب شد بازم دوباره زنگ زدی سکو اینطوری نیه بو میره تایی دقیقه زنگ بزنه به سر میره تردید کنه میری تمام زنده به چل مخراب کنه زنگ کردیم برانی ترون بران کورو همونجا چی بیری نه هر بابا من با تو مرداد چی کار دارم مرداد دوش بسی شو دیگه تو مگرانده میخواد یک کمچ ماکی رسیده بس تا میره که من که اسم نخوام کنه چی سه دقیقه زنگ زنه برای صراف چی کنه به نیفهمم هی بیا به تلم تعریف کنه هی دزم شو هی برم شو نه فلانی کنم به امانی کالا تسخیرات تیم سیستم من نه یه بار که کاری کانی باشم چه چی مثلا دعوا کنیادم باشه تو میرته میرم طلاق کسرم میستت نه اون وقتی لاغه سیدتی خواهدونی ما آقا میرا که ما چه درست درست من نگاش که ما چه ولی الان جو بسیار در خطر و مداد بسی چرا اومد دوشه اومد چه فایده وقتی گوش نیجوره چه فایده شده ده نیلون بیاد در خلفی کن ده نیلون بیاد داخل نیلمش بیاده خمش گنده برادر از زنده خود کار میداد گوش نیجوره اگه من نمیتونم زنده ببکنم خب الان آقا خانم محترم به تلون زوشو در خطره حالا چه کنم نه سیکنی اینو برای سراچ مرداد ایره اصلا ندیم من الان مرداد اومم نه چما میره خب راه کورو یه طوری برای چه مرداد نفهمی رای کورو ما هونه اینتنم هونه چرای سریم چرایش چیردم ما هونه اینتنم رساله چی نیست خب ما هونه تو چه میبرم سارا هونم نیست ولی زوم به تل بخوای میخوام برای یه جایی که مرداد اصلا نتره پیدا کنیم نی بابا ما هونه چونه چرای چیردم 100 میلیون رند هم نیترم ولکنم برام را کورو پیتا بسون با پیتا نیرم آقا چونه نظاره چه نیرم من بود روبنش من بیام بگم فیلم میخوام بیا برای سارا با خوبی و بیا برای سارا یعنی آبروت می محلی برام آبروت من کار خلافی چون خیلی میرم میگم با هیچ ربطی نداره طلاق ماشترم میخوام با زنده آبرو چرونی آبرو دارم هیچ آبرو من اینطور بوده که زینم من کار خلافی چرا میخوام آبرو میخوام با تجربه میخوام دست ناراحت بود ولی به تل من میخوام بیا برای سارا جان که هزار به تل تو اونا دیگه زایده میره زنده کن تو زنده خطا کن میره ایمان تهدیدی کنه به تمر مردم سر صدق گفتم ده میره من نیست دست سلام مردم چه جون نیست میداد پسیشون با تو من میتری بیا بگو برات سارا هونه باید یا من گوه سرانه تو توش کار حق دارم وقتی میره از زنگ جزانی را مردم سر به سر برون یا فیلکان کار کنم خب برای شکار شکنیم برای برای شکار شکنیم و من چه وقتی داره تخطی گویا روانیه روانی پلیس که تره پوشش بمیزه کورو بابات مردشو باید پوشه زنه بگه بچه نازیتی که تردید میکنه باید مدرسه به مدرسه بیشتری خیلی بیا برای سرام نیرم هونه چرای چیه نیرم سرام خب با ساعت تو حرف زمان پی تلسونو میدونه خب رنگ کورو هونه بتونستیم تا برم هونه نیکو بیا برای سرام چند سرام خب من خیلی اول با خوب من خواهد شدم بیا برای سرام وقتی پسر پرتای دایی پرتای خطر نمیره چه این هر چه بود این اشتباه شد من اشتباه شدم تو متو چرا بیا برای رنگ کور رنگ کورو خب رنگ کورو الان چه بیا برای سرام نه هر طوری برای بیا برای سامونه بیا برای سرام سامونه هونه نچرا چه حالا چی نیست صابونه نمیاد صابونه نمیاد خود پی تلسونو میدونه بیا برای سرام با قرارداد باید نبستم چه با صابونه بس هیچ کاری پیترسونی میدونه زینب یعنی بخاطر این روچی که من چون چه میتونم میکنی خجالت نیچشی اشتباه چوکی مچشون خیلی بگو چه واقعا ببین حتی آمدی اصلا تید نیومه یو برسا ولی سی زنکو برسا والا تای وسایلم ده زنکو میخوام تای وسایلم با هیچ کاری هونه یو برسا اگر بچه نایا بلای نستشون بیاد تو زاگوی تو خواهی پشت آبتا دایی درچ کن پس تو خود خجالت نیچه به سرمونه بوه سارا خودم خود خجالت نیچشی یه زنجا بوی بی هیا کن راحت کن چه کاری چی کنی سکو من دلم میخواد آقا بود دلم میخواد اون سرا ولی مجبورم فهمی چه گم میره روانی درجی نیترم من که وسیله نفهمم کسی شما که پدر بترم من که برد ولش کن اگه زنگ میدم تو بیا من که بترم نترسم میدان خبر نداره چی ما میرو ساماده خوب شدی
يرم صابونه نبيا تمام فیلمتش بسونم يرم صابونه نبيا میخوام پیشتون میدم فقط این بره نه یه خب طوری پیتسونو بره که نیست. مردان صابونه نفهم باید بیا من خرابلا با صابونه بسون خب بات پیشتون نبسونی میدم بات نبسونی منی خواهد چه پیل بره میگم خواهم پیش و صابونه سونه میدم صابونه باید بیا ولی یه طوری بره که مردان نفهم هر تا واقعا. عذری سکو، نباید آقا فهمش اصلا کنیم متاسفم فکر اون توارا یه زرباتر مو زندگی ما قشنگ است سامونی دی ما نه نسان در روزای دو خواستم که مچد کنم خواستم ولی میرن نیده نه چه خب کنم سیتی چخ نه برای شکاچه که گوش مزندون رانی تهدید پورینه می‌کنی. فقط یه گوشی ادار خیلی چی تهدیدی که اما شما شماره ردیات پول بیارم. بکن دایی خوشی قرار وارد چی کاره الان خیلی سکنی بلا بسیار مونه زندگی کنار می‌کنی. مردان عرض سکار مونو زندگی می‌خوام میکنی برام ای نه. جانی را باید بریرم مثلا را خیلی کنیم با من مرداد گفت خودم میایی رو خون وش گفتم بسمش سرا و دوشه مردان گوش نیجم گوش حالا ما نیجم برن سی شاخ اگر حاضر سر زندگی وردانی دست چه بچه خوش برنه باشه لا چی بتوی نیست یه فرصتی ما بری این شو فرصت هایی سوال جای رو بزرم یه رنس خاطر تو جم تا شبی رو این تخبات زندگی میشه سکر من خب اصلا من هیچ من دیدم که مگه اما خواستم که مد بچشم روز اول نیچردم واقعا دیگه خواست که من چد کنم ولی میره یک طوری حرف میزنه هر چقدر هرچی بود ترسی باشه لا ولی بهتر بیشتر یه نیست شو فرصت هم یه جای رو بزرم نه دیگه اون شو بره خیلی صبح بره که من دید خاله رو بود باشه هر ساعت چه رفتی فقط خواهش تیکنو مردان نفهم باشه چون دونا مردان دوباره ولی نیکنه دوباره میاد که مشد اصلا دوباره میره تا و سر تا خواست زنگ بزنه تهدید کنه حالا تنوی باشه میشه این شو فرصت هم یه جای رو بزرم هر کاری که بکن فقط بابره سر برن کل زادانم شد از آن میدن تا اون بدبختی جیب دار میاد یالا واسه این بود تا شی خوشی درست کنم سیکر تا برم میشه لچل رو بزرم نه جای دیرم باره صوبی های تدیدی کنیم میرم با دیدیم سر آفایی نه یه برای جای کسان میدان و نصف کوره زندگی کنیم یه بشن دونای آن خطرناکی به تیه شایی بلای و روز شده او شبرم بی خردش اوش خردی خود خدونه کنی من استکن اکنی تا اهر ایدو که تا هر ایدو بس دو تا قاشق خوشگی کنی داخل استکن ای هر دو چومه سر ای شست تا ایویا دو تا قاشق خوشگی کنی منش خواه تا برام بجردم ادزای نه حالا اسمانتونه و موچه
بعد خدا حق داشت حقش دونه برش خودونی تا آن دیون روانی بلا استر بتیل شیاره زالی در زالی شیاره مردادم نمونه دونه دازه مرداد دومر اید ایشان بازو به این بتیل بود خبر آبیانم آخری یلا پاشته به طرف نموشی Ali bir şey tabi oluyor. Ali. بشی تا آب میری بشی برای پارسه من تا اکنامش بیانسی علی اعصا ما خود مکن ایزنمت بیادم خوصی در بدون من تا اکنام خانم بیادم خوصی معلش تا بابا خوصی میرم معلش تا بدون اکنام خانم در معلش تا بیا معلش تا خانم خوصی ها بدی بکرم خانمش معلش تا برم Hadi. واسه وی bu işi koşkaş hemen uru vasa xabar boşan ki de bana ne söylüyor. Zara. Sadece ver de bu uru. Bu jemler tapılmış. Çiftler bana. Sadır mı bu çift sitin olmuyor. نه اوبیانو سی؟ اوبیانو؟ نه بس هم سعیدی تا کمپارس بیانو تا کمپارس بیانو سعیدی تا بخیر جمعه تعطیله که بقیل جمعه برو همه شد والا ما سراغ چون نیاریم باید بگه مجل بکنیم سبتی که بنویسیم شما نیروزیم امروز جمعه اکثرا بسته میکنیم باید بره صبح امروز جمعه تعطیله یا روز ده باید بید آشغال بیشتر فرصت ندارم ولی اینی که پیک نیستیم و در مورد هونه بنویسی زاره ما بینیدن که نیاریم ولی ترم با دست بنویسیم کپی برستیم همین با دست کپی بجستیم و تا مثلا داخلی دیارم نچسی شباده کنم نیست نچسی سیزدار بس نگریم باش برگه بیارم چی بریزم؟
شماره تو بگو. Ué? Gás بیرون؟ هر چند تا که داشت سر 16 دست با هم خراب مشکل داره خودش چسب مایه ببینه چسب نواری ببینه چطور داره قابل ناره دوره نی بینه چه بزنم چند رمزه
خدا کمک کن یه چیز زنگ بزن. مریم باز کن. سلام. شغلی لاخر بس بیا بقیه نرشته حالا؟ یا ربی بیاش تا بانش باش زنه جلسه نخواهد ساس اون دنبال همه جشن شاعره چه همش بحثا بیه امروز آمدی کلا همه جا بحثه یا اجایی نوشتم زنام دیوار سیهونه شما تلفون نوشتم تمام کمش میکنم چه سیهونه چی سراغ داره پشت یه چی بود زنگ بزنه هزاره It's open. It's open. Das ist nur Tastreisen. Das ist aber okay. That's the real. بیا علی پشه داری پشه دمشه لیان داخل داید داشت دعا کنی یه چیز زنگ بزنی یه هونه و در حال زاره کنی برنش پیش برام برفتیم بدبختی گرفتاری بیرون من استرام دارم میکنه اصاب نمورد بینم برای بنویس مشقش کن برای زوایدت هم گوش رسید استرام و درد اومده این همه زمان رفت و همش بحثا بیره یه چیش آن رو باز بید زوموی آن رو دیدم خیلی زنجی خراچی زنم منم ترکمه چون کنه گوشی خونه شارتش تمام آقای پرتو بی زحمت گوشتی میاری تا زنجی خانه باشه دامنه خوبه دامنه خوبه گوشتی شارت وقتی شما چی بخشی اون باید چای بالا چشی شکن چشی یه نبیتون یه ادو چشی این اصلا ساچه روز تا اون زنجی خانه باشه الو سلام خانه چی خوبی؟ سلام زینب خانم حالتون چطوره خوبی؟ سلامتی قربون ممنون
چه خبر خوبی؟ نه خانم فرمون خبری ازم نیست حالت داره بچه بطلوت خوبه؟ نه دسته نکنه قربونه ولی اینقدر مشکل گرفتار ما ببینی چه سنه ترسان زن جهت حرف بزنم زینب خانم خدا برنده چی شده؟ آنها چه میخواد داخل اونه ده زندگی نکنم چه اونه رو سر میذاری الان چرا یه اون زندگی نمی کنی؟ اصلا مگه صاحب اداره نکردی؟ بله زاره شیر دام با حساب خونه و بسیم در حساب خونه اصلی شما که کارلان اشتباه چیدن چه اونن ازاره دانه تو مایی 300 میلیون با ازاره بری رن بریه اینو دیگه گان تای ده گان 200 میلیون که نه بای کارل مدرو چیردن چی با ما رنش با 300 میلیون بیره دو سال ما کلام بخت زینب بیرون خانم من زینب خانم مگه شما برنامه ننوشتی؟ مگه شما خونه را اداره نکرده بودی؟ بله قولنامه نوشتم دستی بی بخش شما یعنی مردش دارید که آقا تو قانون نوشته باشه خونه را به شما 200 میلیون اداره داده؟ بله نوشت و قبلا باش نوشت بی پیاگ قولش نه هم صابخونه اصلیش گفت سالا اشتباه چیدن و دز عمر کار چیردنه اونم کلام بس سارا اشتباه کرده زینب خانم ببینید صابخونه با بچه هاش مشکل داره الان دارن به سر هم کلا میزنن وقتی به شما نداره شما طبق قانون فعلا منتظر اون خونه بودید تا زمانی که اداره نومد وقت داشته باشه شما باید به اون خونه میموندید درست هر کاریاشون اصلا زیر بار نره حالا توی کاری کسیم الان من یک کلبه دایم اداره چیرده سیم داخل کلبه ایم اصلا افتضاح نه جایز نه چی وقتی زینب خانم عزیزم من از دست کارات آدم نمیدونه چی بگه خب از دست قبل از این که از روزا بره بیرون به من نگفتی چرا با من تماس نگرفتی والا اینقدر مشکل داشتم که لمه سالم بیرون انداخت اصلا بیفیشم نه چیدم زینب زنگ چه خانم بشم یعنی الان تو برگردی خونه به کنار سازه ازش هم شکایت میکنم ببین شما با اون آقا برادر بسته بودی یعنی حرفاتون رو زدی نوشته بودی فقط بهش اظهاره بدی تا چه وقت شما میتونید اونجا بمونید بله من سشو نوشتم بی قبول نیکنه اگه شاید چله چم زیرینه نباد بسیالم اداره برا نوشتا هیچ کتم گوشی قطبی درمانده ببخش اشکال از گوشی منه زینب خانم بله ببین شما یعنی باید برگردی خونت به کنار تازه ازش هم شکایت میکنم به چه حقی شما رو از خونه انداخته بیرون حالا خانم چه یه جایی نداریم چرا چیردسیم اومدم یه چند روز داخل زندگی کنم باز این نوربش آشغال عوضی مزاهم خانواده شو بیه دوار شو و چلاس پیدا چه چکور درس خونه اسم استنه مدرسه استنه و زی بیه دایم تحدید شو چی بی چه بلسط ایره میکشم دست سر زینه وردا حالا این زینش هم ترسیس امروز ما بایم دعوا چه الان امروز تازه من دیده بودمش اگه میگفتی بهش میگفتم تردیدش میکردم ولی فعلا اصل مطلب خونه شما شما فقط اون درجه‌ای که پیش اون آقا صابخونه نوشته بودی برای اداره خونه برنامه کردی اون حتما پیش خشه الو این قالمه که نوشتم پیشمو پسرت شه یعنی چی؟ یعنی تو ازش نداری؟ نه با نوربش باش قالمه نوشتم اون تای خشه حالا معلومه پیش نوشته؟ پیشمو پسر می صابونه و دای مردادش که بیارش یارمش الان نوردش همون تای خشونه خب عزیزم تو باید یه دونه کپی میگرفتی پیش شما ببرید یه دونه پیش اون آقا هیچی نرام مشکل بیارش یارمش حالا نوردش تا ایسیشون این آنه بس سر هیچی همه دستان نبی حالا تیش که تیه چی وش کن
مشاورم داشت نرفته بودی؟ نه اصلا قولنامه دستی نوشتم شاهنلاشی نرفته. شاهد که داری؟ بله؟ شاهدی داری که قولنامه نوشتی؟ همون نوربخش نوشتش بی. خب فرض ببینم پیش اینو بحث ببینم اگه قولنامه کپی گرفته باشه خیلی خوب میشه ازش میگیرم میارمش. حالا تو یه کاری کنیم ما این همه پیل دن چندی همه پیل موچم شده چندی خرج هونه چردیمه. خودت اصلا همکاری نمی کنی میبرید مشکلات بزرگ میشن بعد آدم میگن اون اول من خودم این بیان رو حل کردم. بخشی شرمنده والا با خدای قدیر افتاری داشت. صحبت کرده بودی سر ادعا خونم به توافق رسیدی. حالا اون باباش میاد یه چیزی یا خالش میاد یه چیزی به ما ربطی نداره. اینا مشکلات خانوادگی خودشونه که به هم دیگه دروغ گفتن. حالا تو بی زحمتی نه سریع الان میرم پیش اون ازش قانونم میبرم پیش صاحبخونه تحقیق شکایت میکنم میگم ازش شکایت میکنم تا برگردی خونه. دست در نکنه خانم چی ممنون. لطفه کاری که به سلام گناه دانسون چه زندایی محمد تردید چرده که با حتما یه بار که نیبره من درست هم بخاطر بچه‌لش گناه داره حق با زندایی میگناه داره نظام بسیار میخوام بخاطر به بچه‌لش عذاب چشه. الان من خودم میرم مشکل اون صاحبخونه رو حل میکنم. نهایتش اگه قانونه رو بخش بهم نداد و کاری نداشتم میرم 200 تومن که بهش داده بودی 100 تومن میدم کشونی من بس شما برگردید باشه دست در نکنه ممنون خدا خیلی بده ممنون خدا خانم شیری که هر چی کنم زهره تا من یه جایی بریم نمونه زنده کنی باید فقط دست در نکنه ممنون گل نه روز باشه به تمام هستش در نگاه کن خواه گل تاک اما اشتباه تکنیک هستش نه خواه چه؟ Ich schnell Temper ها مش مالی پرندونه ای پرنده سنه این موری سنده Jo, Pfadstein, Zartteil, die Marie, die Teil, die Zartteil, die Zartteil, die Teil, jetzt. باش Erzähl. Ist es? Da die Kusaku Maga Kusaku. Schaukeln. اگه شکلی بچه شابل تا بیام ما خود خاطر نوریم. یه با شابل بیا تا نار بر تو بخی گسنه تو بیم Da خاطر شد کردن. ببینیدش من چه نخواهد؟ نه. یالا اینا یالا باش دستشویی ریحه یاری مایو و تیخم بکوی تای بجرد بچشم بجردی خوشید خون خان جرد بچشم خون خان جرد بچشم چای آده بچشم